16 دی‌ماه 1404 حرکت از جایی شروع شد که جاده هنوز سرد بود. خطهای سفید آسفالت یکی یکی زیر چرخهای ماشین گم می شدن. پیچها پشت سر هم و کیلومترها با عجله از کنارمون رد می شدن. از شهرها گذشتیم، از سکوت صبح، از سرمای هوا، از غروب زیبای جاده، از اون لحظه هایی که فقط جاده حرف میزنه. جاده ها تموم نمی شدن، فقط چهرهشون عوض می شد. کم کم هوا نفس کشید و سرما جا موند. باد گرمتر شد و آسمون رنگ دیگه ای گرفت تا رسیدیم جایی که جاده آروم شد و سفر معنا پیدا کرد. خوزستان، هوای خوب و آرامشی که بعد از این همه مسیر می چسبید. سلام، صبح بخیر. امروز 17 دی ماه، هوا بسیار عالی. در شهر دسفول هستیم. اینجا هم که مشاهده میکنید پارک علیکله، پارک ساحلی علیکله در شهر دسفول. بسیار زیباه. داریم میریم سمت سد. خیلی پارک قشنگیه. دیشب ما اندیمشک خوابیدیم و صبحی اومدیم دسفول توی این پارک و صبحونه رو جای همگی خالی اینجا خوردیم. الانم دیگه داریم پیاده روی و ورزش و از این حرفا. خیلی قشنگه. چه آفتاب خوبی. وای پارک علیکله در